سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. حالیه باش این شکل هم کن شکل پلین است باش میگیم که فریم لودینگ متر تون next RPM finish یا با شکل نوت با شکل چی گرید با شکل آسان با شکل گرید نقطه صفری ارتفاع مثلا 4 متر مدن 3 متر هم عرض داره و این هم 3 متر 4 متر از گرید آف میکنه اول که شکل موجود باز میمده جمله در جمله داشتیم که سیکشن دیتابیس یا دیفاین و شکل مقطع متفاوت 0.4 داد 0.4 یه به خاطر پایان میگیریم 0.4 بعد 0.35 یه به خاطر گادر کلوز دیل انتخاب میکنیم باش میگیم که اد سلکتد لینک اساین باز میتونیم که کنترل بگیریم ادش سلکت کنیم یه داخل کالم چله در چل اسکیپ इधर select करें कैटेगरी बहुत बढ़िया है कि assign selected अगर point के select करें धीरे-धीरे हाँ अगर point के शक्ल दिशा में पाया चलो ये क्या कर सकता है चलो 10 सेकंड वो बाद शक्ल मौजूद नहीं होता सपोर्ट सपोर्ट में हटा शुरू सपोर्ट क्लिक create text add باز کلیک کنیم و بگوییم که assign بالای اتکای سخت کنه نظر به سوال و شکل که نداره این اد میگیریم و باز هم در کریت باش میگیم که fix patch در وای کس ریلیز نباشه تلگاه ریلیز باشه باز از او اد اینا اینجوری ما چی میکنیم که اتکای ساکنه میگیم که use cursor بالای کلیک میکنیم بالای کلیک میکنیم و بالای کلیک این شکل اتکا و شکل فریم است این حالا میذاره لودینگ در لودینگ کا لود که انتخاب میکنیم باش میگیم که اد باش میگیم که دیت لود یه باش میگیم دی ان بعد از کلوز بعد از بالای دیل انتخاب میکنیم دیت بار و نظر به این سوال میرسه یکی ممبر لود داریم که بارم چقدر است منفی 2 و گراویتی لود است جیوای انتخاب میگیم در محور وای و فاصله برش نمیدیم اگر فاصله برش ندیم باز مثلا در سیستم شما یک گادر 4 متر داریم یک گادر 6 متر یک گادر 8 متر شما میخواید که در کلش این دو تا بر متر بیاید شما برش فاصله نمیدید روز بالای اساین که رفتین بالای هر گادر که شما کلیک کنید اینی بار بینی مشخص بالای کلش از اون شروع تا آخر اپلای میکنید فایل سالی بگیم که اپ اینا بگیم که کلوز حالا بگیرید اساین اینا بگیم که یوز کرسر تو اساین بگیرید بالای کلیک کنید از شروع تا آخر اون رو برتن سلکت میکنید حالا بخواید در قسمت مشخص برتن اندازه کنم منظور میگید که اون فاصله یک و دیگر رسمه و دیگه که پوینت لود هم داریم دیل انتخاب میکنیم اد اینجا برش میگیم که ممبر لود چی است کنسنتریت یک کس در فاصله چقدر است 2 متریش است یعنی دیگه که ما چقدر است 2 و قیمت 6 تن مثبت به این جهت است منفی مخالف است اینجا باش میگیم که من چقدر منفی 6 و در کدام محور GX انتخاب میکنیم باش میگیم که باز دیگه کلوز میکنیم باز دیگه اساین میکنیم که اساین تو کرسر بالا دیگه باز اگر بخوایم که شیفت دی قیمت تزیل نشان میده که قیمت تزیل بخوایم برای نشان میده کلیک میکنیم باش میگیم که لیبل باش میگیم که لود ولیو آمده اینجا بالا اسکیل اینجا باش میگیم که پوینت فورس اینجا باش میگیم که اپلای امیجیتلی اینجا میگیم که مکراس دی بزرگ میسازیم و بار متشابه اگر فاصله باشه میتونیم که مکراس شکل یا لودینگ بارگذار است باز می بالای انالیسیس پرینت که باش میگیم که اد کلوز انالیسیس شارت انالیسیس سیو برای اونجا
انالیسیس میکنن. اینجا خب گفتیم که اگر بخوایم به انالیز واسه بریم باشه میگیم گو تو پروسس انتخاب می‌کنی یا اون بار انتخاب می‌کنی اپلای ریاکشن بین تقسیم حالا رو بکن و اگر موقعیت زیر بخواین بالای کلیک می‌کنی موقعیت رو بکن تبدیل اتکای ساکن دولت مومنت نداره فریه و در x و y کس x از سر نشستن است و در yش کس با اساس مومنت در اون نقطه گرفته برای ما تفصیل اگر بخوایم که شیر فورس رو ببینیم و بندینگ مومنت شیر فورس اینه انزد چی می‌بینیم اینجا. اگر بخوایم که نفراس کامجات کنیم باز هم با کدام شکل می‌بینیم از اونجا مثلا اگر بخوایم که قیمتاش می‌بینیم مثلا اگر باشه می‌بینیم که اول اسکیل بین می‌تونیم که مثلا بندینگ مومنت کس نه بندینگ مومنت در میواره زاید یه باشه می‌تونیم که اپلای کلیک کنیم می‌تونیم که اندازش کامجات و بالای دی مثلا باید پست پروسسینگ اینجا بالای اینجا بیایم باید مثلا اینجا انزایت انتخاب کنیم. اگر بخوایم که قیمتاش رو ببینیم بالای دی کلیک میکنیم باید میگیم که در ریزالت ویو ولیوز اینجا باید میگیم که بندینگ ریزالت اند تو استاپ کلش برای چند اینه کلیک آج کل قیمتات در نقطه دار رو میگیم ما نشان اگر بخوایم که شیر فورس رو ببینیم مثلا اگر نارمال فورس کار داشته باشیم قیمتای نارمال فورس هم میتونیم که مقیاس هم میتونیم از جز رو مشکل اگر بخوایم که قیمت شو ببینیم ریزالت ویلیوز میتونیم که در ویو ریزالت بگیم و بگیم که اگزیار امز اینو کلیک کنیم قیمتا رو بکن پایه و برادر بکن. اگر بخوایم که شیر فورس رو ببینیم یا هم در زاید دیدن خود در زاید خانه داره در میوار چه بودی نیست و در وای کس این شیر فورس در سر ونمون بار است کنیم مادر و در یک تگریت می کنم شکل کس از بخاطر آسانی کار از نوتس اینجا کلوز میکنیم اینجا بالای نوت می یا باشه باشه میگیم که نیو یا نو بگیم یا بگیم که پلین یا باشه میگیم که فریم لودینگ میتونیم چک کنیم next yes next اینجا کلوز میکنیم اینجا برای ما نود نال میگیم نقطه اول 0,0 نقطه دو اکسش 0 وای شقنه 3 اینی نقطه اکس 3 وای شقنه 4 نیم این نقطه اکس 6 وای 4 3 این 6 و 3 و این نقطه آخری که از 6 و 3 این یک شکل اینی سیاه اینی باید 3 یه کلیک آن اسکرین اینا رو باشه میگیم که ادین بالای زی کلیک میکنیم تا با اینجا از اینجا کلیک میکنیم تا با اینجا از اینجا کلیک میکنیم تا با اینجا از اینجا کلیک میکنیم تا با اینجا کلوز این شکل استرکچر باز بالای جنرال مین پراپرتیز دیفاین میکنیم مقطع رو باشه میگیم که رکتینگل با سایز سال 0.45 و 0.45 در 0.45 فردیش هم میریم باز کلوز میکنیم کل سیستم رو سلکت میکنیم اینجا باشه میگیم که تغییر بدیم چی رقم تغییر؟ میتونیم که بازو علیده بکنیم بازی علیده رکتینگل مثلا میگیم 0.45 و 0.3 اپ میکنیم مقطع رو میدیم با اونجی که فلان 45 دیدن 45 آساین و با خاطر میلای مایل کس چی انتخاب میکنیم 45 درسی آساین کنیم بعضی کسی میخوایم که سپورت انتخاب کنیم باشه میایم اینجا بالای سپورت پیچ بالای بینیم کرییت اینجا در فیکس میایم در فیکس باشه میایم که اد فیکس کنه داریم بیسا کرییت پین انتخاب میکنیم اد و کرییت فیکس بک در محور وای کس و آف است اد میکنیم و اینجا انتخاب میکنیم که اصلا اینجا اتکای ساکن
و در اینجا ارتفاع باز دو اسپین. شکل ما مکمل. باز دو بازگذاری بالای لود اند دفینیشن. اینجا بالای لود کس کلیک میکنیم، ات میگیریم، ات گرفت اینجا باش میگیم دت، اینجا باش میگیم بی ال. باز دو ات کلوز بی ال ات انتخاب میکنیم. باز دو نظر به شکل ما چی داریم ما؟ منبر لود داریم. جهتش اینی که از بالای میله عمود است. ما باید از چی استفاده کنیم؟ از لوکال اکسس استفاده کنیم. در لوکال اکسس این منبر که میدید است. باید کنیم اینی اکسس این وای شد. پس با محور وای که عمود است وای لوکال میگیریم. جهتش هم به طرف پایین منفی 6 و قیمت برش نمیکنیم. یک قیمت صفر. فاصله را که تو میتونید مشخص کنید. پای که راستن نه 100 تا واقع شوید نه میتونید. پایتون که از گراویتی لود است. جیو انتخاب میکنین جهتش منفی 5 و فاصله برش نمیکنید اش میکنید 6. این هم گراویتی لود است. با محور x جی x انتخاب میکنیم. اینجا قیمت جهتش مطابق است مثبت 6 و برش میکنید 8 و اینجا که جهت اینجا مخالف x است. یه بار جی اکس انتخاب میکنم اونجا بس میگه که منفی 3. دیگه این سیستم با هم یک ثبت نمیشه که ایران کل دادیم پاکینگ استادیم. اصلا با خاطر بار که ما برش اکسس انتخاب میکنیم. با خاطر سیستم که است این سیستم که است این سیستم ها تعمیل که ما میشه کانال دیگه دیزاین میکنیم با اساس گراویتی اکسس میکنیم. بازوگی که ارد شد و یک بار پایلوت هم ما داریم که در جهت جی اکس است و جهتش هم مثبت است. اینجا باش میگیم که کانسنتریتد فورس اینجا باش چقدر قیمت میگیم مثبت 6 و در کدام محور است؟ محور جی اکس. باز باش میگیم که ارد باز دو کلوز اینی 6 تون است 6 تون اول بالای زمین است. اساین میگیمش بالای کلیک میکنیم عمود بالای است و پایتون که بگیریم بالای ازی کلیک میکنیم این عمود بالای گراویتی است و از 6 تون دیگه کس آونی است اینی 6 و یس میکنیم یس و دیگه کس 3 تون کس اینی 3 تون است بالایش کلیک میکنیم و دیگه این آخر کس 6 تون چی است پایلوت است بالایش کلیک میکنیم شیفت وی قیمت های پایلوت دیستریبیوشن لود و بالای اسکیل کلیک میکنیم باش میگیم که پایینت فورس اپلای ایمیجیتلی نقطه زیاد میکنیم برای اپلای اینو که شکل دی شد شکل گراویتی شکل جی که شکل عرض تریس باز رو انالایز شما رقم میشه که بیایم در بالای لود اینو بگیم کار کلوز انالیسیس انالیسیس سیو میگیم و باز رو که پایینت شکل رو کنیم میایم باشیم که پوست پروسسینگ یس ریاکشنالیزیشن حالا پای که مومنت کش می‌بینیم اگر با شکل استرسیل پای مترس رو کم کنیم می‌بینیم اسکیل رو کنیم که بینیمیزیت افتا اینجوری مترس هم بکنیم بگیریم آیا بخواهیم با شکل گراف بگیریم عرض کالا داریم بهتون کنیم بشکل لایوانه منبر بالایش کلیک میکنیم برای ما میخواد میشه بخواهیم که دیزاین که رسیدیم باید یه برای ما پراپرتی بشه هم برای ما اگر بالایش که دابل کلیک کنیم برای ما دفلیکشن هم میتونم بگیم که خداره دینه که خداره و اینی که شیر بیلدینگ یا تصمیمات انحنای عرضی که بگیم این هم میتونم لودینگ که از لودینگ اثر چی؟ پراپرتی مپلیش است و جیومتری هم که شکل چی برای ما میتونم بگیم که چقدر فعال است چقدر یک میله پیش یه از این اتفاق اتفاق کنیم این اتفاق اتفاق سخت
یک بار است که عمود بالایی نیست به امتداد محور خودساز. در جنرال में लोड एंड डेफिनेशन लोड की इंतखाब میکنیم. आज اینجا باش میگیم که डेट DL 8 क्लोज انتخاب کنیم میگیم که DL باز 8 क्लोज باز میگیم که 8 باش میگیم که ممبر لود یونیفورم چقدر ساده ساز 6 نمبر میکنیم. جاتس هم منفی شد اما باش چه انتخاب میکنیم GX باز دو 8 क्लोज باز دو کس این آخر آخر است. ठीक आसान میکنیم بازش میکنیم و انتخاب میکنیم. now دیگه میخوایم انالیز کنیم. ریاکشن میکنیم که پس delete command بگیم یک انالیسیس کنیم. انالیسیس yes yes مقطع رو باید انالیسیس کنیم. انالیسیس پیش بگیرد پاپ بکنیم. اصلا ولی کنیم Different sonra beş bir sistem var. Bir altyapı, bir frontend, bir mail bağlayıcı, maktet publish. Sonra bir maktet Çinli stili. Body support, assign, create, text, configure, assign, body task, mechanism, load appearance, load definition, art, digital deal, load cases, art, body number load, microchef, Jackson DX, art. باز art میگیریم assign بالایی assign اینکه قیمت انتخاب کنیم. باز کس اون باز میتونیم که بگیریم analysis نقطه art close analysis run now باز بسیم close باز کامل در پست پاستیم اوکی کنیم برکن بیایم اینجا در ریاکشن اصلا نوال برکن میکنیم و اگر بخواهیم که دیگر ببینیم داریم می‌بینیم که امضای باید مومنت داره. چیزی در امضای هم مومنت ما نداره. اینجا می‌بینیم. آماده نیستیم اینجا چی شیر رو نداریم، وای نداریم، اکسپورت داریم. یعنی از نقطه داریم.